بدخشان بهشتی گمشده است در دل کوه‌ها، جایی که آسمان آبی با قله‌های سپید دست می‌دهد. رودهای زلال بدخشان مانند نغمه آرام در دل طبیعت رو را نوازش می‌دهد. هر گوشه بدخشان تابلوی از زیبایی‌های ناب و دست نخورده طبیعت است. دره‌های سرسبز، هوای پاک بدخشان جان را تازه و دل را آرام می‌کند. طلوع خورشید در کوهستان‌های بدخشان انگار که نور از دل زمین می‌جوشد. در بدخشان طبیعت هنوز زبان خود را دارد، زبان پر از آرامش، سکوت و شکوه. بدخشان یعنی تلاقی آبی آسمان، سپیدی قله‌ها و سبزی دشت‌ها. گل‌های وحشی در دامنه‌های بدخشان قصه‌های عاشقانه طبیعت را زمزمه می‌کنند. بدخشان با زیبایی‌های خاموشش فریاد زندگی تراوت را به دل‌ها می‌فرستند. اگر جایی هست که خدا بیشتر به آن لبخند زده باشد، بیگمان بدخشان است.